روزه یک سو شد و عید آمد و دلها برخاست. میز خمخانه به جوش آمد و میباید خواست. نوبه زهد فروشان گرانجان بگذشت. وقت رندی و طرب کردن رندان پیداست. چه ملامت بود آن را که چنین باده خورد؟ این چه عیب است بدین بیخردی؟ وین چه خطاست؟ باده نوشی که در او روی ریایی نبود، بهتر از زهد فروشی که در او روی ریاست. ما نه رندان ریاییم و حریفان نفاق، آن که او عالم سر است بدین حال گواست. فرض ایزد بگزاریم و به کس بد نکنیم، وان چه گویند روا نیست نگوییم رواست. چه شود گر من و تو چند قدح باده خوریم؟ باده از خون رزان است نه از خون شماست. این چه عیب است کز آن عیب خلل خواهد بود؟ ور بود نیز چه شد مردم بی عیب کجاست؟ این چه عیب است کز آن عیب خلل خواهد بود؟ ور بود نیز چه شد مردم بی عیب کجاست؟